مسئله 2.15. توی مسئله نمودار سرعت بر حسب زمان برای یک حرکت مستقیم به همون داده شده و از همون دلتا آر رو خواسته که خود به صورت مسئله تعریف کرده. تفاوت بین شتاب در لحظه تی مساوی 4 ثانیه و شتاب متوسط هست. پس دلتا آ که صورت سوال هست برابر هستش با شتاب لحظه 4 منهای شتاب اوریج که باید اون رو به دست بیاریم. برای به دست آوردنش احتیاج به شتاب توی لحظه 4 داریم و شتاب متوسط. شتاب لحظه 4 از روی نمودار سرعت بر حسب زمان میتونه به دست بیاد. اگر که ما این نقطه رو شتابش رو بخوایم میتونیم با رسمه مماس به نمودار توی این نقطه این مقدار رو به دست بیاریم که این شیب در واقع برابر هستش با این طول عمودی تقسیم بر این طول افقی که از روی نمودار قابل محاسبه است. این طول عمودی برابر هست با نقطه 14 منهای 2، در واقع این طول 12 هست و زمان هم که 8 ثانیه. پس میشه 14 منهای 2 تقسیم بر 8 برابر میشه با 1.5 متر بر مجذور ثانیه. اما شتاب اوریج در واقع دلتا وی تقسیم بر دلتا تی هست که دلتا وی تغییرات سرعت هست، یعنی سرعت در این نقطه منهای سرعت ابتدا که مساوی میشه با 12 منهای 4 تقسیم بر زمان هم که همون 8 ثانیه هست و از این رابطه 1 متر بر مجذور ثانیه به دست میاد. پس به این ترتیب دلتا آ مساوی میشه با 1.5 منهای 1 مساوی با نیم متر بر مجذور ثانیه. این جواب این قسمت از مسئله هست. در ادامه مسئله از همون خواسته که دلتا اس رو هم برای این زمان به دست بیاریم. دلتا اس در واقع سطح زیر نمودار سرعت بر حسب زمان هست که اگر به شکل دقت بکنیم از اونجایی که زیر نمودار این قسمت و این قسمت با هم مساوی هستن ما میتونیم به جای زیر نمودار قرمز رنگ زیر این خط آبی رنگی که مماس کشیده بودیم رو به دست بیاریم و این قسمت در واقع این قسمت زرد رنگ میشه که میتونیم با مساحت این زوزنقه که اینجا هست حسابش بکنیم. پس مساوی هست با مساحت این زوزنقه که قاعده بزرگش 14 هست به اضافه قاعده کوچیکش که 2 هست تقسیم بر 2 ضرب در ارتفاعش که 8 هست. این مقدار برابر میشه با 64 متر. این هم جواب قسمت دوم مسئله.